چیه؟ مردم شما بگید ما برای خاکسپاری نیامدیم، اینجا مجلس خاکسپاری. آبان کشور دوست تا دبستان در مینا، راه ما راه خون خواهیست، یک دل و محکم و بیتاب، یک وطن، یک علم، یک امام، انتقام، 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 زنده باد پرچم این قیام، انتقام، انتقام، انتقام. شد هراسان دشمن از بیم ما، نبینم خواب تسلیم ما. او کجا و بیش زار علی، او کجا و ذوالفقار علی. بانگ الله اکبر ها پشت کفار لرزانده، همچنان عهدمان باقیست، همچنان یک نفر مانده. یک هدف، یک شعار، یک کلام، انتقام، انتقام.